مجاهد اکبر اهل بیت اطهار علیهم السلام حضرت ابو لؤلؤ سلام الله علیه و پیروزی آن بزرگوار را یک بار دیگر خدمت شما بینندگان محترم تبریک و تهنیت عرض می دارم. امیدوارم که انشاءالله هر جا که هستید در این ایام قلوبتان پر از سرور به سرور حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها و سرور امیر المؤمنین علیه السلام و اهل بیت اطهار آنها باشد. عرض شد که 9 ربیع عده‌ای از اهل قم مشرف شدن پیش احمد ابن اسحاق قمی که احمد ابن اسحاق قمی از اصحاب و یاران حضرت امام هادی علیه السلام بود و دیدن که جناب احمد ابن اسحاق قمی آن روز را جشن گرفته و عید گرفته اند. علتش را از ایشان جویا می شوند. ایشان می گویند که من در همچین روزی مشرف شدم و وارد شدم با عده‌ای از شیعیان به خدمت مولای ما حضرت امام هادی امام علی النقی علیه السلام در سامراء مبارکه. حضرت امام هادی علیه السلام را دیدم که تمام اهل و عیال و تمام خدام و اهل خانه ایشان را امر فرموده بودند که بهترین لباسها را بپوشند و اظهار شادی و فرح بکنند و خود حضرت سلام الله علیها مجمر عودی را که در آن عود را به آتش می کشیدند تا دود بکنند و بوی خوش آن معطر بکند فضا را، آن در جلو حضرت بود و خود حضرت سلام الله علیه به مناسبت این فرح عظیم و این عید عالیشان عود را دود می کردن. از مولایم امام هادی علیه السلام پرسیدم که آیا همچین روزی روز 9 ربیع روز عید هست نزد اهل بیت علیهم السلام؟ مولای ما حضرت امام هادی علیه السلام فرمودند و چه روزی بالاتر از این روز که در این روز خداوند متعال یکی از دشمنان اهل بیت علیهم السلام را هلاک فرمود و یکی از طواغیت و فراعنه این امت را به جهنم واصل فرمود. و در همچین روزی حذیفه یمان یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم وارد شد و دید که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم با برادرشان حضرت امیر المؤمنین علیه السلام و 2 نور عینشان امام مجتبی و حضرت سید الشهدا صلوات الله علیهم اجمعین تشریف فرما هستند و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به چهره های این عزیزان نگاه میکنند و اظهار سرور مینمایند و متبسم هستند و خوشحال هستند و میگویند غذا نوش جان بفرمایید و اونجا سفره‌ای بوده و غذا میخوردند و خطاب میکردند به فرزندشان امام مجتبی علیه السلام و سید الشهدا علیه السلام که نوش جان بکنید، غذا بفرمایید که امروز روز مبارکی هست. در همچین روزی خداوند متعال آن کسی که ظالم بر اهل بیت خواهد بود او را هلاک خواهد کرد. در همچین روزی خواهد بود که او به جهنم واصل خواهد شد. میگوید حذیفه میگوید خدمت حضرت صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردم یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آیا همچین کسی در امت شما خواهد آمد که بر اهل بیت شما ظلم خواهند کرد؟ فرمودند که بله، همچین چیزی واقع خواهد شد و خداوند متعال فرموده که هر کسی که این ظالم را دوست بدارد و از پیروان او باشد من او را با این ظالم و این فرعون در جهنم، در بدترین جای جهنم، اون جایی که عذاب او از عذاب ابلیس هم شدیدتر باشد، محشور خواهم کرد و در آنجا او را عذاب خواهم نمود. خداوند ای را به من وعده نموده. و این برنامه، این روایت را همگیش را دوستان عزیز ما نخواندیم. بعد میگوید حذیفه میگوید که حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که من پیش پروردگار عالم اظهار حاجت کردم و عرض کردم ای پروردگار عالم، روزی که این ملعون به جهنم واصل می شود آن روز را روز عید
قرار بده، آن روز را روز شریف قرار بده، علو آن روز را و برتری و فضیلت بر آن روز را بر سایر ایام واضح و آشکار بگردان تا شیعیان ما و محبین ما به خاطر سرور قتل آن ملعون در این روز جشن بگیرند. پروردگار عالم فرمودند که من این کار را کرده ام و من حتی به ملائکه 7 آسمان امر کرده ام که این روز را از برای شیعیان شما عید بگیرند و کرسی های کرامت را در برابر بیت معمور اونجا بیارایند و در اونجا ثنای من را بگویند و برای شیعیان شما استغفار بکنند. و بله، به اینجا رسیده بودیم. ادامه روایت را ملاحظه بفرمایید دوستان عزیز. کتاب شریف بحار الانوار مجلد 31 طبع دار احیاء تراث العربی صفحه 47 در این کتاب شریف ادامه بر روایت. حذیفه میگوید بله، بعد رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از اونجا برگشتند و من هم برگشتم و من شکی نداشتم در امر این ملعون که این ملعون بر اهل بیت علیهم السلام ظلم خواهد کرد. تا اینکه روزگار گذشت دیدم که بعد از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم این شخص خلیفه شد و شر را بر مردم مسلط گردانید و دین را به زندقه و الحاد و بدعتها کشید و ارتد عن الدین و این ملعون از دین مرتد شد و تشمر للملک و از برای خلافت و از برای حکومت و پادشاهی تمام دین را زیر پا گذاشت و حرف القرآن و قرآن را تحریف کرد و احرق بیت الوحی و خاندان نبوت را، خانه رسالت را، بیت حضرت امیرالمؤمنین و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را آتش کشید و ابدع السنن و سنتها و بدعتها را در دین وارد کرد و غیر المله، راه خدا را عوض کرد و بدل السنه و دین خدا را عوض کرد و رد شهادت امیر المؤمنین علیه السلام و شهادت امیر المؤمنین علیه السلام را که از برای زهرای اطهر و فدک شهادت داد تکذیب کرد و کذب فاطمه بنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها، آن کسی که آیه تطهیر بر کسای یمانی ایشان نازل شد، بر ایشان را تکذیب نمود این نامرد و اغتصب فدکا و فدک را غصب کرد و ارض المجوسی و الیهودی و النصارا و اونجا زمینهای از دیگران بود اونها را بله که به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رسیده بود در خیبر در جاهای دیگر، اونها را ملکهای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را همگی را غصب کرد و اسخن قرة عین المصطفى ولم یرضها، بله و اسخطه باید باشه و اون کسی که نور چشم حضرت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود او را از خود ناراحت کرد و او را راضی نکرد، یعنی صدیقه طاهره سلام الله علیها و غیر السنن کلها و تمام دین را عوض، اذان عوض، وضو عوض، نماز عوض، حج عوض، طلاق عوض، نکاح عوض، همگی دین را عوض کرد و دبر علی قتل امیر المؤمنین علیه السلام و نقشه کشید که امیر المؤمنین علیه السلام را ترور بکند. جریان توطئه ترور امیر المؤمنین علیه السلام توسط ابی بکر و عمر که خالد ابن ولید مسئول بود این را اجرا بکند و ناکام شد و خدا او را روسیاه کرد و اظهر الجور و جور را ظاهر کردن و حرم ما احل الله و تحریم کرد اون چیزی را که خدا حلال کرده و احل ما حرم الله و حلال کرد اون چیزی را که خدا حرام کرده بود و القا الی الناس ان یتخذوا من جلود الابلیل دنانیر و بله و مردم را گفتن که بله این فقرهش برای من معناش واضح نیست که به مردم بله و القا الی الناس به قوم خود به خیش خود معناش واضح ببخشید معنایش اینه که به قوم خود خیش خود مانند عبدالرحمن ابن عوف، عثمان ابن عفان و اینها را اینقدر پولدار ساخت که اینها پوست های شتر را پر از طلا می کردن. اینقدر اینها از اموال غارت، از اموال دزدی، از اموال غنائم، این از اموال بیت المال اینقدر اینها جنایت می کردن که پوست های شتر را پر از چی می کردن؟ پر از طلا و دینار می کردن. ولتم وجه الزکیه
و چهره دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را نیلگون ساخت این ملعون که خدا لعنتش کنه. و صعد منبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم غصبا و ظلما. و حذیفه میگوید من دیدم که این با غصب و با ظلم بر منبر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشست. و افترا علی امیر المؤمنین علیه السلام، بر امیر المؤمنین علیه السلام دروغ بست. و عانده و سفه رأیه، و دشمنی کرد با امیر المؤمنین علیه السلام و مخالفت کرد با رأی و اوامر امیر المؤمنین علیه السلام. قال حذیفه فاستجاب الله دعاء مولاتی علیه السلام علی ذلك المنافق. امام هادی علیه السلام روایت میکنن که حذیفه گفت که خداوند متعال نفرین حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها را بر اون منافق مستجاب فرمود بعد از حدود 10-12 سال. لذا دوستان عزیز، خداوند متعال به ظالمین مهلت میدهد، فوراً اونها را هلاک نمی کند، برای اونها مهلت میدهد تا ظلم اونها بیشتر بشود، تا عذاب اونها در قیامت بیشتر بشود. و اجرا قتله علی ید قاتله، و خداوند متعال جاری ساخت قتل این ملعون را بر دست قاتل او رحمت الله علیه، که رحمت خدا باد بر آن مرد مجاهد و آن مرد شجاع و آن مرد عظیم و آن محسن شیعه و آن کسی که باعث تسکین قلوب ائمه اطهار علیهم السلام گشت، آن کسی که باعث سرور قلب امیرالمؤمنین علیه السلام در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خیلی تنها بودن، در اون ایامی که امیرالمؤمنین علیه السلام خودشان میفرمودن صبر کردن در حالی که در چشم من خار بود و در گلوی من استخوان گیر کرده بود، و در آن ایامی که خیلی تنها بودن، در اون ایام این مرد مجاهد نصرت فرمود مولای ما را و بر ما احسان عظیم کرد، و ما باید همیشه بر روح پاک او درود و سلام و صلوات بفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. فدخلت على امیر المؤمنین علیه السلام لأهنئه بقتل المنافقی و رجوعه الى دار الانتقام. حذیفه یمان میگوید که من وارد شدم بر مولایم امیر المؤمنین علیه السلام تا تهنئت بگویم ایشان را، مبارکباد بگویم ایشان را که آن منافق بزرگ که بر شما این همه ظلم نموده بود به جهنم واصل شده و به دار انتقام واصل شده، تبریک بگویم. آمدم که یواشکی به حضرت علیه السلام تبریک بگویم. قال امیر المؤمنین علیه السلام، وارد شدم بر امیر المؤمنین علیه السلام. امیر المؤمنین علیه السلام فرمودن یا حذیفه اتذكر اليوم الذي دخلت فيه على سيدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا وصبطاه نأكل معه. تا که وارد شدم بر امیر المؤمنین علیه السلام، حضرت سلام الله علیه فرمودن حذیفه به یاد داری آن روز را که داخل شدی بر سید من رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و من و دو نوه ایشان با ایشان غذا می‌خوردیم و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به تو یاد داد فضل آن روز را که آن چه روز عظیمی هست. قلت بلا یا اخا رسول الله صلی الله علیکما و آلیکما. عرض کردم که بله ای برادر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، به یاد دارم. قال هو والله هذا اليوم الذي اقر الله به عین آل الرسول صلی الله علیه و آله و سلم. فرمودن به خدا قسم آن روزی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به شما فرموده بودند، اون روز همین روز است که در این روز خداوند متعال ادخال سرور نموده به قلوب که اهل بیت اطهار علیهم السلام. اقر عین آل الرسول. در این روز خداوند متعال چشم اهل بیت علیهم السلام را روشن گردانیده. این عبارت امیر المؤمنین علیه السلام هست که امام هادی علیه السلام روایت فرموده. و انی لاعرف لهذا اليوم 72 اسما. فرمودن مولای ما امیر المؤمنین علیه السلام من امروز این چنان روز مبارکی هست که این روز 72 اسم دارد در آسمان ها، چون خداوند امر کرده که این روز در آسمان ها جشن باشد. روز 9 ربیع الاول در آسمان ها 72 اسم دارد.
قال حذیفه قلت یا امیر المؤمنین احب ان تسمعنی اسماء هذا اليوم و کان یوم 9 من شهر ربیع الاول. عرض کردم، حذیفه میگوید که یا مولای من دوست دارم که این اسما را به من بگویید، چه اسمایی هست، چه نامهایی دارد، این 72 نام چه هست، بفرمایید این 72 نام چیه؟ امیر المؤمنین علیه السلام فرمودند هذا یوم الاستراحه، امروز روز استراحت، راحت شدن از بلیات. استراحت یعنی چی؟ استراحت یعنی راحت شدن، آرام گرفتن. امروز روز آرام گرفتنه، چون امروز اون ملعون به کجا وارد میشد؟ به سقر. به کجا وارد میشد؟ به تابوت. تابوت در کجا هست؟ تابوت در چاهی هست، اون روی اون چاه صخره‌ای هست، اون صخره در یک وادی هست، اون وادی در پایین ترین جای جهنم هست، یعنی بر عذاب شدید الهی که خداوند متعال هیچ فالیوم لا یعذب عذابه احد ولا یوثق وثاقه احد. آن عذاب عظیمی که هیچ کافری آن عذاب را نمی بیند و هیچ ظالمی و هیچ زناکاری و هیچ قاتلی و هیچ بدکاری آن عذاب را نمی بیند، بر آن عذاب این ملعون وارد شده. یوم الاستراحه و یوم تنفیس الکربه. تنفیس آرام گرفتن، کربه غم و بلا، روز راحتی از غم و بلا. و یوم الغدیر الثانی، و روز 9 ربیع الاول روز غدیر ثانی هست، روز غدیر ثانی. و یوم تحتیت الاوزار، و روز بخشیده شدن گناه ها. و یوم الخیره، و روز انتخاب شدن، روز که خدا این روز را انتخاب کرده. یا و یوم الخیره یعنی روز خیرات، روز خوبی، روز نیکی. و یوم رفع القلم، روزی که خداوند متعال خطاها را میامرزد، گناهان را میامرزد، بخشش گناه و خطا و عصیان شیعیان هست. و یوم الهد و یوم العافیه، یوم آرامش، یوم الهد و آرامش. و یوم العافیه، عافیه هم که میدانید. یوم البرکه و یوم الثارات، روز انتقام، روز گرفتن خون، روز انتقام. و یوم عید الله الاکبر و یوم یستجاب فیه الدعاء، روز مستجاب شدن دعا. و یوم الموقف الاعظم، روز موقف یعنی محاکمه، یک کسی که ظلم کرد او را برای محاکمه حساب گرفتن که میگن استاد شو اینجا 20 جواب بده، اون را موقف میگن، موقف اعظم، حساب گرفتن اعظم. که اون روز حسابگیری عظیم هست که ظلم ها، بدعت ها از این ملعون یکی یکی پرسیده شود. و یوم التوافی، توافی هم روز بازپسگیری حسابه. تو که ظلم کردی، فدک را غصب کردی، تراویح را وارد کردی، متعه را حرام کردی، بر منبر هر روز می نشستی، خزعبلات می گفتی، اون منبری که جایگاه امیر المؤمنین علیه السلام بود، توی جاهل می رفتی اونجا می نشستی. خب بیا حساب بده، کتک و حساب بزن، دست ملائکه درد نکنه. و یوم الشرطی و یوم نزع السواد، روز شرط. خداوند متعال حالا یوم الشرط یعنی پروردگار عالم شرط کرده بوده، حالا نمیدارم وجهش چه، ظاهرا اینطوری باشه که شرط کرده بوده که من از اینها انتقام میگیرم. و یوم نزع السواد، و امروز روز چیه؟ کشیدن لباس سیاه هست که لباس سیاه را آدم امروز از بدن خود بیرون بکند. یعنی چون 28 سفر هم که آدم به عزای رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم سیاه پوش می شود، چند روزی بعد از اون این سیاه پوشی ادامه پیدا میکنه، ملحق میشه به عزاداری حضرت امام عسکری علیه السلام. و بعدش هم یوم نزع السواد، کشیدن لباس سیاه. و این را بگویم که عده از دجالیه بین مردم میخواد معروف بکنن که روز 9 ربیع را ما جشن میگیریم به خاطر تاج پوشی امام عصر علیه السلام، و این اشتباه کاملی. ما اگر اینطوری می بود باید روز 11 محرم را هم روز جشن بگیریم، روز جشن امامت
حضرت امام زین العابدین علیه السلام. 21 رمضان را هم رو جشن بگیریم، روز جشن به امامت رسیدن امام حسن مجتبی علیه السلام. این یک حرف اشتباهیه، این یک حرف خیلی اشتباهیه. امامت ائمه اطهار علیهم السلام با مرگ پدرشان محقق نمی شود که 28 صفر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از دنیا رفتن، امیرالمؤمنین علیه السلام امام نبودن، امام شدن. حالا امیرالمؤمنین علیه السلام امام بودن اون زمانی که در صلب پدرشان بودن، اون زمانی که خداوند این زمان را، آسمان و زمین را نیافریده بود، امام بودن. حضرت امام عصر علیه السلام امام بودن بر خلائق، حجت خدا بودن، نور خدا بودن، خزنت و وحی الله بودن، خازن علم الله بودن، وجه الله بودن، عین الله بودن، ید الله بودن، اون زمانی که پروردگار عالم این دنیا را نیافریده بود. بله اینطوری نیست که بله در زمان امام حیات پدر شریفشان حضرت امام حسن عسکری علیه السلام، امام عصر علیه السلام امام نبودند. پدرشان که وفات یافتن فوراً امام شدن، حجت خدا بودن، معصوم بودن، بله خازن علم الله بودن، هادی بودن، منذر بودن، شریک القرآن بودن، صاحب معجزات تمام انبیا و آباء طاهرین شان علیه السلام بودن، همون زمانی که پدرشان حیات بودن. اما روایات در این باب خیلی زیاده که وقتی که دو امام با هم معاصر بودن، یک امام ناطق هست، دیگری صامت. مانند این که امام حسن و امام حسین صلوات الله علیهما و آلهما، جان عالم فدای نام این دو بزرگوار. حضرت امام مجتبی علیه السلام، حضرت سید الشهدا علیه السلام در زمان پدرشان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام بین مردم بودن. خب در اون زمان امام نبودن، اینا معصوم نبودن، خازن علم الله نبودن، بودن اما صامت بودن. صامت یعنی ساکت. هدایت مسئولیت پدرشان هست، امیرالمؤمنین علیه السلام. مجاری امور در دست ایشان، امر و نهی در دست ایشان، ارشاد مردم در دست ایشان. وقتی که پدرشان از دنیا رفتند، بله اینطوری نبود که اینها امام نبودن امام شدن، امام بودند، اما دیگر امام حسن مجتبی علیه السلام امام ناطق شدند. و بعد که امام حسن مجتبی علیه السلام شهید شدند، امام حسین سید الشهدا علیه السلام بله بعد از شهادت پدرشان حجت خدا بودن، اما بله حجت خدا بودن صامت. بعد از شهادت پدرشان حجت بله وظایف ارشاد مردم و هدایت مردم و اینها به دوش ایشان، و ایشان حجت خدا امام ناطق شدند. بله فقط فرقش اینه، و الا ائمه علیهم السلام همواره ائمه هستند. قبل از ولادتشان ائمه هستند، در رحم مادر ائمه هستند، در اصلاب آبائشان امام هستند، در عالم ارواح، در عالم زر، در عالم نور، در عالم اشباح اینها انوار الهی هستند، و بعد از وفاتشان هم نور الهی هستند، حجت خدا هستند علیهم السلام. و یوم نزع السواد و یوم ندامت الظالم، امروز روز ندامت ظالم هست. ندامت یعنی پشیمانی. و یوم انکسار الشوکه، و روز بله شکسته شدن جلالت و شوکت این ظالم. و یوم نفی الحموم، نفی هموم یعنی غمها، از بین رفتن غمها. و یوم القنوع، بله روز قنوع، بله ظاهرا معنایش خوشحالی باشه، حالا من درست نمیدارم. و یوم عرض القدره، روز ظاهر شدن قدرت. و یوم الصفح، روز بخشیده شدن. و یوم فرح الشیعه، روز خوشحالی شیعیان. و یوم التوبه و یوم الانابه و یوم الزکات العظمی، روز پاک شدن که این پاک شدن خیلی عظیمه. یوم الفطر الثانی، روز بله عید فطر دوم. و یوم سیل النغاب و یوم تجرع الریق و یوم الرضا و یوم عید اهل البیت الی آخره. 72 نام در این روایت شریفه امیرالمؤمنین علیه السلام برای این روز مبارک و این روز عظیم ذکر میکنند. الحمد لله رب العالمین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم الشریف.